اولین کار پژوهشی من همکاری‌هایی که داشتم با مثلا استادا مثل دکتر خانلری و دکتر معین و اینا، اون کارهای به اصطلاح دوران دانشجویی بود و فعالیت‌های بعدها که به صورت جدی‌تر وارد حوزه آکادمیک شدم، آمدم تزم که همین موضوع تاریخ ادبیات ایران در بخش نقد ادبی رو شروع کردم از میرزا فتحعلی آخوندزاده و دیگران. بعد این شد حوزه تخصصی من. اولین کتابی که من انتشار دادم همین روشنگران ایرانی و نقد ادبی، حاصل تز دوره دکتری منه که از میرزا فتحعلی آخوندزاده شروع میشه و میرزا فتحعلی آخوندزاده همانطوری که گفتم متفکر و منتقد و نمایشنویس بزرگ ایرانیه که در سال 1866 نقدی می‌نویسه به نام کریتیکا که همون کریتیکه به شعری از قصیده‌ای از سروش اصفهانی. همونطور که میدونید اون موقع نقد و انتقاد به صورت ایرادات لفظی بوده، ایرادات جزئی نبوده که متوجه مایه و محتوای موضوع بشه یا به ارزش ذاتی آثار تکیه کنه. میرزا فتحعلی برای اولین باره که در تاریخ انتقادی ایران میاد به مسئله موضوع شعر سروش اصفهانی توجه میکنه و به سروش پرخاش میکنه که با لحن خیلی تندی که زمانی که مردم دارن وبا و طاعون دارن میمیرن، دارن ایران، جامعه ایران دچار این فقر و مذلت استبداد، تو میای از اسب شاه اینجوری ستایش میکنی، تملقات خیلی زشت میکنی و اینا. این لحن و این روی کرد خیلی در تاریخ انتقادی ایران تازگی داشته. به همین دلیل سندی که به جا مونده کریتیکا اولین سندی است در تاریخ انتقاد. من آمدم به طور کلی این وجه از نقد و نقادی رو در یک گستره وسیع‌تر، منظره وسیع‌تری بررسی کردم و این رو حاصل عقل انتقادی دونستم. زمانی که عقل انتقادی جانشین احکام نقلی میشه، تفکر انتقادی پیش میاد. در واقع نقد ادبی هم محصول تفکر انتقادیه. نهایتاً این که تفکر انتقادی اون زمان متوجه مسائل اجتماعی، جهل و بیسوادی و عقب ماندگی جامعه ایرانی بوده، بعدش یواش یواش میپردازه به ادبیاتی در خدمت اون استبداده. این است که خود میرزا فتحعلی متوجه استبداد قاجاری میشه و بعد اینجور ادبیاتی رو که در واقع در خدمت اون نظام استبدادی به باد انتقاد میگیره. بعد از او میرزاخان کرمانی هم هست که همون روش رو طی میکنه. البته وقتی که من راجع به این افراد تحلیل انتقادی میکنم یا از همون میرزا فتحعلی من راجع به نقد ادبیش برمیکنم، معنیش این نیست که هرچه او گفته مورد تایید منه، چون متاسفانه ایرادی که به منتقدان ما وارده یا کسانی که درباره اشخاصی تحلیل پژوهشی میکنن فکر میکنن که بایستی همه رو در وجه اثباتی جوید. نه خیر، میرزا فتحعلی دستخوش خیلی اشتباهات هم میشه، از جمله اینکه تمام مسائل اقتصادی که میتونه جامعه رو یکی از عواملش اون باشه، اون رو نادید میگیره، بر روی اندیشه تکیه میکنه و فکر میکنه که اگر مصلحان اجتماعی پیدا بشن که صاحب آراء مترقی و روشنبینانه داشته باشن، جامعه ایران رستگار میشه. البته اگر اینجوری ما بکنیم یه جوری
برخورد ایدالیستیه که ما بخوام بریم ارزش روشنگران رو زیاد کنیم بدون که به عوامل اصلی اقتصادی که و طبقاتی که موجب تنازعات اجتماعی اونا رو فرو بگذاریم. او خیلی نسبت به شاعران عارف نظر منفی داشته، در حالی که نسبت به مثلا فردوسی خیلی نظر مثبت داشته. یه جور نقد اخلاقی و ملی و میهنی در کارش بوده، نظرگاهی که بعداً به احمد کسروی رسیده. بعد هم در مورد شاعران واقعاً ذوق سالمی که لازمه داوری است نداشته. مثلا شعر واقف و فضولی و بعضی از این شاعران ترک زبان رو تایید میکنه که به نظر من شعرهای اونها آنچنان ارزش ادبی نداره. بعد هم در مورد خط خیلی اغراق میکنه که راز جهالت ملل اسلامی به علت مشکل خط، اگر خط عربی به خط لاتین تبدیل بشه در اسرع اوقات ملل اسلام باسواد خواهند شد و از این وضعیت جهالت خلاص میشن. در حالی که شما میدونید که مثلا ترک ها که در زمان آتاتورک اومدن خطشون رو به لاتین تبدیل کردن، همچنان میزان بیسوادیشون کمابیش باقی مونده. مردم ترکیه میراث ادبی ما رو نداشتن که بتونن فوری اونها رو به خط لاتین برگردن. اگر که ما خطمون رو از خط عربی به خط لاتین تبدیل میکردیم، بسیاری از آثار بزرگ ادیبان و نویسندگان کلاسیک ما مقفول میموند و اون کاری بود که بایستی دوباره اونها رو ما تبدیل به خط جدید لاتین لازم هم نبود. غرضم این است که از این نوع تعصبات و از این نوع مشکلات داشته. ملوث از نظر پیشروی و پیشقدمی میرزا فتحعلی آخوندزاده نه تنها در نقد ادبی که در نمایشنامه نویسی به قول فریدون آدمیت در آسیا، در تجدد فکری به عنوان مصلح اجتماعی، در مسائل دیگری مثل پیشروی در آزادیخواهی به علت این تأثیری که روی افرادی مثل میرزا ملکم خان، میرزا یوسف خان مستشار و دوله و دیگران گذاشته و همه اونا طالبوف، زین‌العابدین مراغی، همه میرزا فتحعلی رو به عنوان پیشرو خودشون میشناختن و روی ذهن و ضمیر اونا خیلی اثر داشته. به این دلیل واقعا مرد جلیل القدری بوده که کشف این بزرگوار رو ما مرهون فریدون آدمیت میدونیم. من اون موقع در تلویزیون ملی ایران برنامه‌ای داشتم به نام شهر آفتاب. من یادم همون موقع به آقای آدمیت تلفن کردم و از ایشون خواهش کردم که یه گفتگویی با هم بکنیم در زمینه اندیشه‌های میرزا فتحعلی آخوندزاده و اهمیتی که این تحقیق ایشون داره. ایشون با دلشکستگی گفت شما خبر ندارید که این کتاب رو جمع کردن و خمیر کردن. گفتم چطور ممکنه؟ این کتاب یک کتاب تحقیقیه. گفت نه، آقای دکتر سیدحسین نصر رفته پیش شاه و گفته که چه نشستید که اسلام از دست رفت، افکار الحادی از طریق این کتاب داره تسری پیدا میکنه. شاه هم گویا گفته بوده که من نمیدونم، به مسئول دفترش دستور داده که رسیدگی بشه و اگر اینجوریه کتاب جمع بشه. کتاب به سرعت جمع شد، ولی بعدها البته خب کتاب به صورت مخفی و به صورت جلد سفید به اصطلاح اون زمان توزیع شد. گفتم که خب شما بعدش چه کار خواهید کرد؟ گفت که
کارهایی که خواهم کرد میرزا آخان کرمانیه و طالبوف تبریزی، زین العابدین مراغه‌ایه و کسانی که در واقع ادامه کار فکری و فرهنگی آخوندزاده رو گرفتن و این کار رو کرد آدمیت. به گمان من آدمیت مورخ بی‌نظیری بود در تاریخ معاصر ما و مقوله تاریخ نویسی که به علت انضباط فکری و تسلطی که بر منابع داشت و قوه اجتهادی که در گفته‌ها و صحت ارزش گفته‌ها داشت بی‌نظیر بود. ایشون معتقد بود که مورخ بایستی از تعقل علمی و تحلیل تاریخی و تعقل فلسفی برخوردار باشه در تاریخ نویسی، چیزی که در مورخان ما متاسفانه وجود نداشت و نداره. میدونید تاریخ نویسی معاصر ما غالبا آمیخته است با عرفانیات و داستان نویسی و قصه گویی و انشا پردازی که البته این جور آثار بیشتر مورد قبول خوانندگان فارسی زبان تاریخ رو به صورت خشک و آکادمیک نمیپذیرند، بیشتر طالب افسانه اند. این است که آدم‌هایی از نوع باستانی پاریزی البته آثارشون بیشتر مورد قبول خاطر خوانندگانه تا آثار دکتر فریدون آدمیت. ولی به گمان من دکتر فریدون آدمیت در عرصه تاریخ نویسی اصلا یک فصل نوینی باز کرد که از پیشینیانش به قول خودش از محمود گرفته تا احمد کسروی بودن. آدمیت خیلی به کسروی معتقد بود و من هم همچنین. من در فصلی که در کتاب روشنگران ایرانی و نقد ادبی به کسروی اختصاص دادم، اونجا در ابتدای بحثم گفتم که کسروی چوب نظریات غلط خودش رو درباره شاعران قدیم ایران خورده. یعنی هی گفته که حافظ و سعدی رو بایستی به آتش سپرد، بایستی کتابسوزی رو انداخت. اینجور آثار موجب انحطاط فکری میشه، موجب ترویج خرافه میشه. با چنین هیجانی و احساساتی در واقع آثار درجه یکش مثل تاریخ مشروطه یا شهریاران گمنام یا مهمتر رساله زبان آذریش به کلی فراموش شده. شما میدونید که رساله به قول مرحوم علامه محمد قزوینی صغیرة الحجم کثیرة الوزن، این کتاب با همه تنکیش از نظر اوریژینال بودن که آمده تحقیق کرده که این گویش آذری ربطی به ترک و زبان ترکی نداره، این کاملا ریشه زبان ایرانی داشته و از زبانهای ایرانیه و تحقیق کرده در این مورد. چون میدونید کسروی ضمناً در وزارت عدلیه هم کار میکرده و خیلی آدمی عدالتجو و عدالتخواهی بوده. یعنی مسئله عرفی کردن دادگاه‌های شرعی رو که در زمان داور شروع شد با همت کسروی بود که این رو اجرایی کردند. کسروی چون خودش مجتهد بود و به علوم شرعی تسلط داشت، به راحتی میرفت مثلا در زنجان و یه آخوندی که حاکم شرع زنجان بود او رو استنطاق میکرد و سوالات شرعی ازش میپرسید، سوالات فقهی و وقتی که میدید که این آخوند بی سواده فوری خلعش میکرد. یعنی از طرف داور چنین اجازه‌ای داشت. به این دلیل کسروی میگه که یک وقتی و مرحوم داور اون موقع وزیر دادگستری بود، آقای تیمورتاش که از سفر فرنگ آمده بود،
منو به دربار خواست. در دربار رضا شاه، من داورم که رئیس من بود، یعنی وزیر عدلیه بود، وزیر دادگستری بود، حضور داشت. من رفتم دربار و تیمورتاش خطاب به من گفت که من در سفر اخیرم به انگلیس ملاحظه کردم که دانشمندان ایرانشناس انگلیسی مثل سر دنیس راس که رئیس انستیتوی شرقشناسی انگلستان بود، از شما و رساله صغیرة الحجم کثیرة الفایده به قول قزوینی خیلی خیلی ستایش میکنن. چرا شما نمیشینید به جای این جور تحقیقات وقت خودت رو به کار دادگستری پرداختی؟ اونجا وقتت ضایع میشه. میگه خطاب به حضرت والا یعنی تیمورتاش، عرض کردم که حضرت والا من در اوقات فراغتم این کارهای تحقیقاتی میکنم، ضمناً من سر آن دارم که این گردن ستبرانی که بر حقوق مردم ایران چنگ انداختن اینها رو به پای میز دادگاه بکشونم. اینها ببینید یک غیرت ملی داشته کسروی آدم بی‌نظیری بوده. حالا من حس کردم در دیداری که با فریدون آدمیت داشتم و آثار ایشون رو که خوندم، آدمیت هم یه آدم کاملا ایران دوستی بود و تفکر خیلی امروزی داشت و دلش به حال ایران میسوخت. کتاب‌هایی هم که نوشته، وقتی رفته از این نوع آدم‌هایی که در مشروطه نقشی داشتن مثل همین میرزا فتحعلی آخوندزاده، میرزا ملکم خان، مثلا به میرزا ملکم خان خیلی آقای آدمیت اعتقاد داشت و معتقد بود که حقوق مدنی امروزی ما بسیاریش از مصطلحات میرزا ملکم خانه و اگر این رساله های میرزا ملکم خان در حقوق مدنی ایران نبود در زمان ناصری به هیچ وجه زمینه ساز حقوق مدنی امروز ما نمیشد. به هر حال در این زمینه از یاد نبریم که فریدون آدمیت پسر میرزا عباس قلی خان آدمیت بوده که ایشون هم از رجال تجددخواه دوره نسل قبل از خودش بوده و بسیاری از رسالاتی که اونها داشتن در اختیار خود فریدون آدمیت قرار گرفته بوده. به هر حال به گمان من آدم فوق‌العاده‌ای بود. غالباً بعضی از دوستان به من ایراد کردند در کتاب روشنگران ایرانی و نقد ادبی طرح صادق هدایت خیلی مناسبت نداشته. به گمان من صادق هدایت از نظر تجانسی که در افکار ایران دوستی و ضد عرب و بعد هم تفکر تجددخواهانه داشته با آدم‌هایی از آخوندزاده گرفته تا بقیه شما یه وجوه اشتراکی می‌بینید. مضافاً به این که وقتی که ما می‌خوایم در مورد میراث ادبی اینها مطالعه کنیم، شما باید بدونید که صادق هدایت وقتی که رساله خودش رو درباره رباعیات خیام می‌نویسه سالها پیش از ذکاءالملک فروغی بوده که به خیام پرداخته و خیام رو از دیدگاه یک متفکر مادی که به اصطلاح هدونیست بوده، اغتنام فرصت میکرده، خوشباش بوده، چنین و چنان، با دیدگاه کاملا مدرن بررسی کرده. اون موقع که جوان 23 سالی بوده
و رباعیاتی رو از خیام پیدا کرده که با اون اندیشه فکری و فلسفیش میخونده. البته این مربوط بوده به دور رساله‌ای که قبلا نوشته، بعد خود هدایت چند سال بعد رساله خودش رو تکمیل کنه به عنوان ترانه‌های خیام. در اونجا هم یک تصویر روشنتری از خیام به دست میده. با همه این احوال، از اونجایی که من نظر هیچ کس رو به طور مطلق نمیپذیرم، در این نظرگاه صادق هدایت هم شما ضعف رو میبینید، در حدی که هدایت خیام رو از نظرگاه خودش تایید میکنه. یعنی اینجوری نبوده که خیام به اون صورت امروزی مثلا ماتریالیست بوده و مبانی فکری امروزی رو داشته. هدایت اون چه رو که دوست داشته، خیام مایوس، خیامی که میخواسته دم رو غنیمت بدونه، خیامی که در پی فرصت، اونجور تصویر خودش رو در خیام میدیده. به این دلیل به صورت مطلق البته نظرگاه‌های هدایت درباره خیام قابل تایید نیست، ولی از نظر نگاه امروزی در خور توجه. به یاد داشته باشید که هدایت گذشته از اینها یک بررسی میکنه از افکار کافکا و یک مقدمه‌ای می‌نویسه بر مسخی که حسن قائمیان ترجمه میکنه. مقدمه صادق هدایت نگاه خیلی دقیق و مدرنی به عنوان منتقد ادبی. منتقدان ادبی ما ببینید در اون زمان دو گروه بودن، یا یک گروه فضلایی بودن که بیشتر می‌پرداختن به جنبه‌های پدانتیک و ملانقتی قضیه بودن و غلط‌های به اصطلاح انشایی می‌گرفتن، یا در مورد شعر مثلا درباره حرف روی و قافیه و اینا می‌پرداختن، یا منتقدانی بودند که اصلاً مبانی امروزی نقد رو نداشتن. هدایت به دلیل اینکه خب به زبان فرانسه تسلط داشته و کتاب‌های رمان‌های امروزی رو می‌خونده، مثلا یولیسیس جویس و کتاب‌های پروست و اینها، تونسته بوده که با ادبیات مدرن جهان غرب آشنا بشه و طبعاً با معیارهای نقد قدیم. علاوه بر این خب هدایت به آثار کلاسیک قدیم ایران مثل ویس و رامین هم علاقه داشته، به آثار نظامی هم علاقه داشته. نقدی که می نویسه بر نظامی به تصحیح وحید دستگردی نقد شیرین و با مزه منتها حجوش میکنه، هزلش میکنه در اون کتاب قضیه هایی که منظورم این است که من تمام آثار هدایت رو در مقوله نقد ادبی با دقت گردآوری کردم و در فصلی از کتاب روشنگران ایرانی و نقد ادبی گنجاندم. سفر روس وقتی که من در ژاپن بودم در سال 1987 75مین سال تولد میرزا فتحعلی آخوندزاده بود که به علت اینکه همسر من خانم پریرخ پزشکی نوه مادری میرزا فتحعلی آخوندزاده است. دوست من آقای دکتر حسن جوادی که اون موقع در عضو هیئت علمی دانشگاه جورج واشنگتن بود به من خبر داد که چنین مراسمی هست و من به اونها اطلاع دادم که همسر شما نوه میرزا فتحعلی آخوندزاده است و اونها خیلی خوشحال شدن و گفتن که مهمان افتخاری ماست، ما باید از خودشون و همسرشون دعوت بکنیم. این بود که به صورت رسمی در اکتبر 1988 من و زنم عازم مسکو شدیم. در مسکو گروهی بودند از طرف سندیکای نویسندگان شوروی آمده بودند به استقبال. ناگفته نماند که اون سالهایی بود که اون
جنبش‌های آزادی‌خواهی زمان گورباچف شروع شده بود و اون مسئله گلاسنوست که فضای باز سیاسی کم کم داشت گسترش پیدا می‌کرد، دهنبندها کما بیش برداشته شده بود، جوانهای دانشگاهی و دانشجو شروع کرده بودن به اعتراض کردن و حرف زدن و اینها و برای ما خیلی جالب بود، به طوری که ما رو می‌بردن به شرکت‌های کوپراتیو، شرکت‌های تعاونی که بایستی خاروبار و میوه ها و اینا در دست خلق شوروی قرار بگیره. دیدیم که بیشتر این پیرزن‌های روسی گرد کلم‌های پوسیده جمع شده بودن. ما صابون مثلا صابون رختشویی ما اونجا بود در بساط. خیلی واقعا ما با چهره دیگری از شوروی مواجه شدیم، به طوری که من گفتم که چرا واقعا شاه این دوستان چپ ما رو این امکان رو نمیداد که سفری به این سرزمین برادر بکنن و ببینن که رهاورد سوسیالیست استالینیستی چی بوده. ولی به هر حال ما رفته بودیم برای مراسم بزرگداشت میرزا فتحعلی آخوندزاده. مسکو برای ما یک پلی بود که باید گذر میکردیم به باکو. در باکو اونجا از ما انجمن دوستی آذربایجان خیلی استقبال کردن، مثلا برای زن من که خیلی اینا یادگار متفکر بزرگ آذربایجان بود و اونا میدونید آخوندزاده رو از خودشون میدونن، کما که نظامی رو از خودشون و حالا اینکه آخوندزاده خودش میگه که من از پارسیانم فلان، اون رسالی که خیلی به ایرانی بودن خودش تاکید کنه، آثارش هم ببینید. شما میدونید که آخوندزاده متفکر و مصلح اجتماعی و طراح الفبای لاتین پیشنهادنده این و بنیانگذار نمایشنامه نویسی در آسیا بوده، به طوری که اون کتاب تمثیلاتش رو که ترجمه شده به واسطه میرزا جعفر قرچداغی از ترکی به فارسی در آمده. البته بعدها میرزا آقا تبریزی نمایشنامه‌های دیگر نوشته که از اصل فارسیه، ولی در واقع از نظر تاریخی ما میتونیم میرزا فتحعلی آخوندزاده رو بنیانگذار نمایشنامه نویسی در آسیا بدونیم. از نظر من بنیانگذار نقد ادبی به مفهوم علمی اروپاییش هم میرزا فتحعلی آخوندزاده است. این بوده که در سال 1877 رساله قریتیقا رو می‌نویسه در نقد بر سروش اصفهانی. این سند به عنوان نخستین سند بازمانده از نقد ادبی به مفهوم علمی اروپاییش برای ما به جا مونده که در جای خودش وقتی ما صحبت میکنیم از کتاب خودم و رساله خودم من راجع به این موضوع دوباره خواهم گفت. ولی خب ما از باکو عازم گنجه شدیم. در گنجه با آرامگاه نظامی گنجوی رفتیم، بعد رفتیم در موزه نظامی. اونجا من سخنرانی کردم درباره تجدد و نقش میرزا فتحعلی آخوندزاده در مدرنیته جنبش تجددخواهی در ایران و در آسیا. مقصود این که از گنجه ما عازم شکی شدیم. در شکی از خانه میرزا فتحعلی و خانواده‌اش و وابستگان خانوادگیش که از خویشان همسر من بودن دیدار کردیم و از اونجا راهی تفلیس شدیم. تفلیس هم میدونه از شهرهای متروپول اون زمان بوده که بسیاری از روشنفکران جهان از پاریس و لندن و چه میدونم جایی مختلف دیگه جهان راهی اونجا میشدن و اونجا مرکز فعالیت‌های روشنفکری بوده، نشریات زیاد، تئاترهای زیاد. خیلی از نظر تاریخی در اون زمان آخوندزاده مهم بوده. آخوندزاده در واقع منشی فرمانفرمای قفقاز بوده و استاد زبان فارسی و ترکی و روسی و این در همان شهر تفلیس بوده. بنابراین
از اونجا هم دیدن کردیم. به هر حال خاطره سفر من به شورای خیلی خوب بود، به خصوص دیدار از آرامگاه آخوندزاده. آرامگاه آخوندزاده بر فراست یک باغ نباتات، بوتانیکال گاردن تفلیس بنا شده بود که در قبرستان مسلمانان اجازه ندادند که به علت انتساب الهادی، افکار الهادی اونجا دفن بشه. بنابراین این رو آورده بودن بر فراز اون باغ نباتات که بسیار جای با صفایی است، اونجا دفن کرده بودن. ما رفتیم به دیدار او در اونجا و تاج گلی بر مزارش گذاشتیم.